به نام خدای مهربان. سلام. تو این ویدیو میخوام در مورد این صحبت بکنم که چرا ما در مورد مولامون امیرالمومنین علیه السلام اتفاقات و داستانهای ماورایی زیادی رو میشنویم و علت چی بوده. و خب ایشون خیلی توی ماورا دست داشتن، خیلی جاها به فرمان پیامبر یا اون دلیل ولایی و امامتی که برای خودشون قائل بودند و از جانب خداوند مأموریت هایی بهشون داده شده بود، خب وارد ماورا می شدن و یه سری اتفاقات و تغییراتی رو رقم می زدن. ببینید چند دلیل داره که من میخوام در مورد دلایلش صحبت بکنم اول. بعد حالا اگر فکر کنیم ویدیو طولانی بشه، توی ویدیو دیگه یه داستانی هم بهتون میگم که این داستان خیلی خاصیه و در مورد همین در واقع ورودهای عجیب و غریب مولامون امیرالمومنین به ماورا هستش و میتونیم بگیم شاید اصلا معجزات این بزرگوار باشه که اینقدر میتونست قدرتمند وارد ماورا بشه و اتفاقات رو رقم بزنه و واقعا این که میگن خیلی از اجنه از نام مولامون امیرالمومنین میترسن به خاطر اون سابقه تاریخیه. حالا اجنه‌های تاریخی، اجنه‌های خوب که مشکلی ندارن، اجنه‌های مسلمون که مشکلی ندارن، ولی اجنه‌های تاریکی به خاطر اون اتفاقاتی که در گذشته افتاده این نام براشون یه خورده رعب‌آور هستش و همچنین اثرات انرژیایی که این نام داره اصلا. و حالا کسایی که چشمشون بازه میدونن حتی توی خونه‌ای که مثلا تابلوی نام مولامون امیرالمومنین باشه، انرژی نور قوی ازش داره ساطع میشه و نمیشه اینها رو واقعا منکر شد. اما به چه دلایلی این اتفاق میفته؟ حالا من در حد وسع خودم عرض میکنم، انشالله که مورد قبولتون باشه و انشالله که فکر نمی کنم بتونم واقعا حق مطلب رو ادا بکنم تو این زمینه، چون ما اصلا واقعا در سطحی نیستیم که بتونیم اون جایگاه امامت و اون جایگاه معنوی مولامون رو بتونیم مثلا بیان کنیم یا تبیین کنیم و یک کسی باید این رو بیان بکنه که حداقل خودش به یه حد و حدودی رسیده باشه. ولی خب قطعا بنده که خودم رو در این سطح نمیدونم. انشالله که استادان بزرگواران، عالمان بزرگ بیشتر بیان تو این زمینه صحبت بکنن و روشنگری کنن و متاسفانه خیلی از منابع تو این زمینه از بین رفته و واقعا امام علی علیه السلام تو این زمینه نسبت به ائمه دیگه یک تفاوت خاصی رو داشت و میگم واقعا متمایز ایشون تو این زمینه. واقعا ما ائمه دیگر رو هم داریم که خب داستان‌های ماورایی ازشون نقل شده یا خیلی موقع موجودات نورانی به کمکشون اومدن یا ازشون سوالی در واقع داشتن، به هر حال یه ارتباطاتی ازشون نقل قول شده. ولی خب داستان در مورد مولامون امیرالمومنین خیلی متفاوته و خیلی بیشتره و اثراتی که ایشون توی ماورا گذاشت خیلی عمیق‌تره و چیزی نیست که بشه واقعا ازش گذشت. و حالا کسانی که ارتباطاتی دارن با اجنه میتونن ازشون سوال بکنن و این مطلب رو قطعا تصدیق خواهند کرد. چند دلیل حالا من خودم به ذهنم رسیده، واقعا در موردش خیلی فکر کردم، گفتم بهتون بگم، باهاتون اشتراک بذارم و حالا خوشحال میشم نظرات شما رو هم بدونم که علت این تفاوت چیا میتونه باشه. ببینید ما یه حدیث داریم که میگه، خب خیلی حدیث معروفیه دیگه، پیامبر بزرگوارمون اللهم صل علی محمد میفرمایند که انا مدینة العلم و علیون بابها. حتما شنیدید دیگه، من شهر علمم و علی دروازه ورود به اون شهر. خب به کسی که تو این جایگاه علمی هست قطعا خیلی اشراف عظیم و بزرگی داره و علم خیلی بالایی داره و
قطعا راحت‌تر میتونه با ماوراءالطبیعه یا موجودات غیبی ریزکاری های مربوط به اونها، زندگیشون اینا خیلی بهتر میتونه تعامل داشته باشه. این یکی از دلایلی بود که حالا به ذهن من رسید. یه دلیل دیگهش که این رو اصلا مطمئنم در موردش، حالا چیزی نیست که بیان من باشه، اینه که یه سری مأموریت‌های خاصم از جانب خداوند و از جانب رسول خدا بهشون ابلاغ میشد که انجام بدن که مربوط به هدایت یه سری طوایف اجنه میشد و خب به این خاطرم ایشون خب قاعدتا مجبور میشدن که بیشتر ورود بکنن و خیلی از اجنه هم به ایشون ایمان میآوردن و ایشون رو به عنوان امام خودشون قبول میکردن دیگه. به هر حال قدیر خم چیزی نبود که فقط مربوط به انسان ها باشه، مربوط به کل عالم بود و یک اعلام عمومی بود. توجه داستان قدیر خم رو باید واقعا توی ویدیو جداگانه در مورد صحبت بکنم، خیلی طولانی میشه، ولی اعلان عمومی بود و خب اجنه هم ایشون رو به عنوان امام خودشون قبول داشتن و خب خیلی سوالاتشون به هر حال مرجعیت دینیشون میشد و سوالاتشون رو میپرسیدن و ایشون هم خب اونها رو هدایت میکرد، راهنمایی میکرد و این یه چیز کاملا طبیعیه. مورد دیگه که حالا این جزء فرضیات خودم هست اینه که ایشون یه قدرت فوق‌العاده‌ای توی جنگ داشتن و خداوند به ایشون یک نیروی فوق‌العاده بدنی و یک نیروی فوق‌العاده به نظر خودم انرژیایی داده بود که واقعا ایشون خاص بود و حالا سرگذشتایی که ازشون میشنویم چیزی نیست که در حد انرژی یک انسان معمولی باشه. مشخصه که این آدم قطعا چاکراهای بسیار پر انرژی و حالا نمیخوام بگم فقط چاکراها، ولی خیلی میتونم در کل بخوام بگم، ولی ساده تر بخوام بگم وسط انرژیایشون بسیار بسیار بی‌نظیر و خاص بود و این قدرت رو ما توی جنگاوریشون داریم میبینیم. یعنی یه سری واقعا معجزاتی توی جنگاوریشون آدم میبینه و قطعا این نیرو خب توی زمینه‌های جنگ یا تخاصمی که حالا با اجنه پیش می اومد یا با موجودات ماورایی پیش می اومد، خب این از اون بابت هم کمکش میکرد دیگه و بدن انسان و چاکراهای انسان با هم دیگه ارتباطی دارن. پس قطعا ایشون شخصیت لایق‌تری بود و قدرتمندتر بود برای اینکه بجنگه با اجنه یا به هر حال بتونه با اون نیروهای شرورشون، نیروهای شیطانیشون که حالا خیلی موقع پیش میومد که مشکل درست میکردن برای مؤمنین یا برای پیامبر و خیلی موقع ایشون مجبور شد که تنها واقعا وارد این جنگ ها بشه، وارد این کارزارها بشه و اوضاع رو واقعا تغییر بده. قبلا از یه سری منابع شنیده بودم از عرفای بزرگ که مولامون امیرالمومنین اینقدر نور عظیم و بزرگی داشته که خیلی از جنها، حتی حیوانات، نمیدونم فرشته ها، خیلی ها اصلا جذب اون نور می شدن و به هر حال بهشون ایمان می آوردن یا دوست داشتن اصلا از ایشون بهره مند بشن و خیلی مواقع باعث می شد که یک سری افراد، منظورم موجودات ماورایی، اصلا فقط جذب خود نور اون حضرت بشن و به نظر خودم این عامل هم میتونه دلیل دیگه باشه که ایشون کاندیدای مناسب تری بودن برای این اتفاقات. حالا چرا ائمه دیگه مثلا کمتر توی این مسائل ورود میکردن یا مثلا یه همچین روایت هایی کمتر از اینها میشنویم تا مولامون امیرالمومنین؟ به خاطر اینکه خب شاید اصلا نیازی نبود که اونها با اجنه درگیر بشن و مهمترین دلیلش این بود که اوضاع سیاسی و شرایط زمانی اونها متفاوت بود. میدونید چی میگم؟ یعنی بعد از بعثت خب یه سری اتفاقات باید برای طوایف مسلمون موجودات ماورایی خب اتفاق میافتاد. خب چه کسی باید انجام میداد؟ تازه بود، یعنی اوضاع دیگه تازه اتفاق افتاده بود، خب اینا باید حضرت علی اینا رو انجام میداد. ائمه دیگه بعد از امام علی به دنیا آمدن و مقام امامت رو در واقع به دست گرفتن. خب اینها نیازمند کسی بود که هم قدرت بالایی داشته باشه و آمادگیشو داشته باشه و تو اون زمانه این مأموریت‌های خاص رو هم انجام بده که خب در شرایط مثلا امام صادق علیه السلام همچین چیزی نیاز نبود، شرایط فرق کرده بود
و ایشون بیشتر مثلا امام رضا علیه السلام بیشتر تو زمینهای عبادی مثلا راهنمایی میکردن مردم رو، یا بعضی موقع مسائل سیاسی رو راهنمایی میکردن، مردم رو هدایت میکردن و کمک میکردن. و چون داستان اسلام تازه داشت گسترش پیدا میکرد، خب خیلی از اجنه میخواستن برگردن، سرانشون، پادشاهانشون خب میخواستن برگردن، اینا میرفتن سمت مولا امیرالمومنین که چون میدونستن دیگه، حالا خدای نکرده نمیخوام توهین به کسی باشه، اصلا همه عقاید محترمه، ولی خب اونا داستان قدیر و خم رو میدونستن دیگه، بعد از پیامبر باید سمت کی برن و میرفتن. و ما میبینیم که خیلی هاشون مثلا با از امام علی دین خودشون رو دریافت کردن و مسائل فقهیشون رو متوجه شدن و فهمیدن که چه جور رفتارهایی مثلا با سیستم انرژیایی که جدیداً براشون داره در حال رخ دادن، در حال رقم خوردنه، مناسب تره. و اینها رو از امام علی علیه السلام که علم بالایی هم داشت، ببینید هم و متصله، مدینه العلمی که پیامبر میگه علیمان باباها علمش رو هم داشت، بعد میومدن و دریافت میکردن. حالا داستان‌های ماوراء توی این زمینه از مولامون امیرالمومنین زیاده و حالا اشاره توی ویدیو دیگه یکیشو تعریف میکنم براتون که خیلی خاصه و از برخی عرفا نقل شده، خدمتتون عرض میکنم. خیلی هاشون منابع تاریخی سند و روایت داریم مثلا و مطمئنم براتون جالب خواهد بود. در پناه خداوند نور و صفا باشید و انشاءالله که بتونیم از شیعیان و پیروان مخلص مولامون امیرالمومنین باشیم و لیاقت این رو داشته باشیم. التماس دعا دارم ازتون. فعلا خدا نگهدارتون باشه.